وایسا. من که با دوستام قرار نهار داشتم. از اون بپرسین. اونجا تو رستوران چیکار داشت؟ توی رستوران؟ کدوم رستوران؟ تو چی داری میگی؟ بله، توی رستوران. بپرسین. خودتون بپرسین ازش. عموت چی داره میگه؟ کجا رفته بودی؟ بابا من رفته بودم دیدن دوستم. دخترای خانواده ما دیدن دوستشون توی رستوران هتل نمیرن. از کی اجازه گرفته بودی؟ اقبال من اجازه دادم. تو به چه حقی بهش اجازه داده بودی؟ اون مادرم ازش اجازه. تو یکی دهنتو ببند. این گوشی رو از کجا آوردی؟ راستش بابا بگو. گوشی رو بده من.